17 بود شده منفی 12. خوبه دیگه. منفی 17 بود. 8 تا رفت. یعنی بهتره میشه؟ چیزایی میپرسی همون ریپیت میکنی. پولشو لازم داری بفروش، نداری تا 100 سال دیگه میاره همونجا که خریدی یعنی که دو برابر میشه. آنلیس کمپانی بانکراپت شه. I don't know. با ادوایزرت باید بخونین 100 سال طول میکشه. راجع به استاک بزرگ میشه در میفروشن. نه What about you؟ تو ادوایزر نیستی؟ نه. چرا؟ الو. خب این چه اینجوری شده؟ صدا چی میاد؟ که پلیس نه چیش بودیه. مرسی. همه جا لاکداون شده. بریم فارماسی بریم چرخ بزنیم. همه جا بسته است. همه جا. فارماسی خواهم من برای دختری قرص بگیرم. قرص ضد درد داشته باشیم خوبه براش. بچه‌ای که اومده اسمش چیه؟ بچه تافیه خانم. گاباپنتین دیگه درد میاد بهش بعضی موقع. گاباپنتین رو تو خونه داشته باشیم براش این کیس که پاش شل میزد بهش بدیم. الان پاش دوباره خوب شد. شیطونی میکنه با اون یکی نمیدونم دخترت بود. گاباپنتین بده برای لیور و کدنی. گاباپنتین کنترل نیست اینجا. نه نه اینجا کنترل نیست اصلا. اینجا کنترل نیست. جایزه پا میشه میشمارم میدن. اون اتفاقا اونو میشمارم ولی اینو نه، اینو ول میدن همینجا همین بردارم. برعکس کلونازپام دیازپام همه رو میشمارم. سر کاری پول مردم نوشته کانادا 400 میلیون 380 میلیون دوز واکسن خریده، فقط 40 میلیونشو میخواد استفاده کنه. بعد گفته 350 تاش اضافیه میخوام بدم کشورهای دیگه از پول ماها. چه میدونم کسخلم. مثلا میخرین که واکسن کرونا که داره میاد پیش خرید کردن 400 میلیون حالا نمیخوانش. هول زدن هنوز نه به من نه گفت 40 میلیونش استفاده میکنن 50 میلیونشو به بچه ها که نمیزنن که دو دوز مثلا میشه 50 میلیون 330 میلیونشو میخوان بدن به کشورهای دیگه سهمیه بندی کنن دونیت کنن. بفروشن تا کشور دیگه. پول ماست دیگه واسه کجاست؟ از تکس دیگه. انقدر خریدم چه خوندن حالا نمیدونم چیکارش کنم. حالا میخوام دونیت کنم. شاید من میخوام 10 میلیونشو بدن ایران 10 میلیونشو دسته خوشگله بده پاکستان. این شکلیه دیگه. آره. چرا واکسن اینقدر ارزونه؟ میگن 25 دلار 30 دلار. من فکر کردم واکسن 200 دلاره. چه ارزونه. بالک چیزیه چیزی که اینقدر زحمت کشیدم بسازم. مردم یه سال تو نوبتن و تو مصطفن